J.R.R. تولکین، نویسنده برجسته بریتانیایی، فقط به خاطر نوشتن هابیت ها و ارباب حلقه ها و اینجور داستانا معروف نشده. در واقع بیشتر به خاطر خلق دنیای فانتزی وسیع و زبانهای ساختگی پیچیده شناخته شده. اون زبانهای خیلی خیلی زیادی ساخته که نشان دهنده یه سواد خیلی بالای اون هستش. ولی یکی از توسعه یافته ترین و مهمترین زباناش اینایی هستن که میگم. زبان الفا، در واقع زبان الف‌های والا، زبان کلاسیک و تشریفاتی الفا بود. از نظر ساختار دستوری و واژگان تحت تاثیر زبان‌های باستانی مثل لاتین و یونانی قرار داشته و خیلی زیبا و موسیقیایی هستش. الفی که سین داریم. این زبان رایج‌تر الف‌ها بوده در سرزمین میانه. یک زبان روانتر و گفتاری تری هستش. زبان دورف‌ها. این زبان با الهام از زبان‌های سامی مثل عبری ساخته شده. این یک زبان باستانی هست که دورف‌ها اونو با وسواس حفظ می‌کردن و کمتر هم به بقیه یاد می‌دادن. علاوه بر این زبان‌های اصلی، تولکین زبان‌های دیگه رو هم خلق کرده، مثل زبان سیاه، همون زبانی که توسط ساورون و خدمتگزاراش استفاده می‌شد. ساخت این زبان‌ها یکی از جنبه‌های مهم و منحصر به فرد در دنیای تولکین هستش. زبان‌ها به داستان عمق میدن، فرهنگ و تاریخ شخصیت‌ها رو منعکس می‌کنن و خواننده رو بیشتر در دنیای تخیلی غرق می‌کنن. لذا این نویسنده در واقع فقط یک نویسنده فانتزی نبود، بلکه یک زبانشناس برجسته بود و در واقع یک زبانساز حرفه‌ای. تولکین در واقع قبل از اینکه به نویسندگی رمان‌هاش بپردازه، سالها به مطالعه و ساخت زبان‌های خیالی مشغول بوده. این زبان‌ها نه تنها ابزاری برای نامگذاری مکان‌ها و شخصیت تو داستانش بودن، بلکه بخشی اساسی از دنیای خیالی اون هم بودن. چرا تولکین زبان می‌ساخت؟ چون عشق به زبان داشت. چون زبان ایجاد عمق و اصالت میکنه. زیبایی شناسیش خوب بود. زبان‌ها رو وسیله‌ای برای بیان زیبایی شناسی و ارزش فرهنگی میدونست. زبانسازی تولکین به عنوان یک الگو برای خیلی از نویسندگان فانتزی و سازندگان دنیاهای خیالی تبدیل شد. رویکرد دقیق، خلاقانه و مبتنی بر زبانشناسی اون الهام بخش خیلی از افراد برای ساخت زبان‌های خیالی خودشون شد. دنیای فانتزی تولکین بدون زباناش واقعا ناقص بود. این زبان‌ها به تنهایی به عنوان یک دستاورد بزرگ در دنیای ادبیات و زبانشناسی شناخته میشن. حالا ما یک مبحثی داریم به اسم زبان‌های علمی. زبان‌های علمی زبان‌هایی هستند که با هدف مشخصی مثل ساده‌سازی ارتباط بین افراد مختلف یا تسهیل آموزش و پژوهش در یک حوزه خاص طراحی شدند. یکی از این زبان‌های خیلی معروف اسپرانتو هست. از مشهورترین نمونه‌های زبان‌های علمی هستش. ساختار بسیار ساده و منظمی داره. هدف اصلی این زبان‌ها ایجاد یک ساختار منطقی و قابل فهم برای همه هستش. شما فرض کنید در مدت زمان خیلی کمی نیاز دارین که با یک تعدادی از مردم ارتباط برقرار بکنید. خیلی سخته که بخوایم زبون همدیگر رو یاد بگیریم، ولی اگر بتونیم دوتایمون یک زبان علمی بلد باشیم، از طریق اون میتونیم صحبت بکنیم که خیلی هم سریعتر یاد گرفته میشه و خیلی هم ساده تره. هدف اصلی اسپرانتو هم دقیقاً همین بوده. ارتباط بین مردم مختلف بدون وابستگی به زبان مادری. اسپرانتو توسط زامنهوف در اواخر قرن 19 طراحی شد. مشهورترین نمونه زبان‌های علمی هستش. هدف اصلی اون ایجاد یک زبان بین‌المللی ساده و قابل فهم برای همه هستش. این زبان حتی توی گوگل ترنسلیت هم اومده و سالانه حتی سخنرانی‌ها و کتاب‌های متفاوتی به این زبان وجود داره. زبان ساده‌ای هستش. اگر بتونید به کوب یک هفته براش وقت بذارید یا نهایتاً 2 هفته میتونید به راحتی یادش بگیرید. قواعد دستوری ساده داره. خیلی منظم و قابل پیش بینی هم هستش. واژگان خیلی منطقی داره. مثلا شیر میشه لاپتو و تلفظهای خیلی ساده‌ای داره. اسپرانتو در طول تاریخ خیلی محبوبیت پیدا کرده. به خاطر همین هست که اسپرانتو همچنان یک زبان ساختگی زنده با جامعه خیلی فعالی هستش.
بعضی از افراد از اسپرانتو به عنوان زبان ارتباط با افراد از ملیت‌های مختلف استفاده می‌کنن. شما در صورتی که بتونید اسپرانتو رو یاد بگیرین، با افرادی از هر کجای دنیا که اسپرانتو بلدن میتونین صحبت بکنید. در آخر برای اینکه بتونین روان بودن و زیبایی این زبان رو ببینید، من یه جمله به این زبان میگم. یه جمله خیلی ساده. میخوام بگم امروز روز خیلی خوبیه و خورشید توی آسمون میدرخشه. هودیا estás buena tago que la suna brillas. قشنگه نه؟